تاجیکستان هر کجای رفتم از آغوش تو، دامنم را من تکیدم ره به ره در هر قدم، پای خود را ره به ره تا سرحد بر زمین افشانده رفتم، از پایم تا کم نگردد ذره خاکی کمم. هر کجای آب دیدم قطره خوردم اگر، من گرفتم قطره در چشم تا کنم آب تو را یک قطره بسیار. تا به هر خاک نهادم در خطای رهگذرها، گردی خاک را گرفتم در سر ویژگان، از برایت همچو سوغا تا کنم خاک تو را یک ذره بسیار. هر کجای سنگ دیدم دست بردم بر سرش چون بر سر فرزند خویش، گفتم این را از بدخشان کندند، طفل شیرخوار مرا از رنگ پیستان کندند. هر کجا بودم مسافر، راه ها را چون غزل ها خط به خط کرده منجیان، راه ها را چون غزل ها به غلط کردم منجیان، تا که روزی بازگشتن به غلط آیم به سویت. هر کجا بودم نبودم من همان فرزند دهقان تویم، در خیال ریزی کهسار تو من غم میخورم، از برای سبزه و خار تو من غم میخورم، از گلویم نگذرد نان تو به غمهای تو، به غم تو من نخوردم آب از دریای تو. ساعت تنهایی سوی کهسارم میروم، تا سرم را بر سر سنگ تو مانم یک نفس، تا شود رودی روان همزبانم یک نفس. تاجیکستان میکنم شکر کم و بسیاری تو، میکنم شکرانه از آزرم و از آزار تو. از تو من ثروت نمیخواهم، وطن هستی بس است، با خس و خارت برابر زندگی کردن.